اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ خوب از که همه شما دوستان خوب هستید؟ خوب. تحسین فاطمه امتحان چطور بود؟ ولی آقا خیلی خوبه. خیلی خوب بود. امتحان چطور بود؟ امتحان خیلی خوب بود. خوب. انشاءالله که خوب باشه. خوب نوشتی شما؟ ولی آقا من خوب نوشتم. خیلی خوب. امتحان نیمه. خوب شما بفرمایید همه شما خوب نوشتید؟ امتحان سخت که نبود؟ ولی آقا خیلی خوب. تحسین فاطمه شما بفرمایید هوا چطور است؟ هوا خیلی گرم است. دمای هوا چقدر است؟ دمای هوا 35 درجه است. 35 درجه است. خیلی خوب. شما بفرمایید الان ساعت چند است؟ الان ساعت 9 دقیقه است. خوب. دیشب ساعت چند شما شام خوردی؟ دیشب من ساعت 10 شب شام میخورم. دیشب میخورم. ولی دیشب میخورم. توجه داشته باشید. دیشب. ولی آقا اصلا من سردرد دارم. خدا شفا بده انشاءالله. خوب نگاه کنید. همیشه من گفتم چند بار اینو گفتم حتما باید نگاه کنید زمانه کدوم زمانه است. زمان کدام است؟ گذشته است یا آینده است؟ ما چه میگوییم؟ دیشب گذشته است، باید فعل هم گذشته بیاید. شما دیشب شام ساعت چند خوردی؟ من دیشب شام ساعت 10 شب خوردم. من خودم در سوال وقتی از شما سوال کردم گفتم دیشب ساعت چند خوردی؟ خوب شما بفرمایید شما تنها شام خوردی یا با خانواده؟ من با خانواده هم شام خوردم. خوب. امشب ساعت چند میخوری؟ امشب بعد از کلاس میخورم. خوب. شما بفرمایید شما بعد از شام خوردن چه کار میکنی؟ من بعد از شام خوردن پیاده میروم. نه پیاده، مثلا پیاده روی میکنم. پیاده میروم یعنی پیدل جاتی ہوں. پیاده روی میکنم یعنی وہی واکنگ کرتی ہوں. پیاده روی میکنم. بله بنویسید. همه متوجه هستن پیاده روی یعنی؟ بله. پیاده رفتن یک هست پیاده رفتن. این مصدر است. پیاده رفتن یعنی پیدل جانا. یکی هست پیاده روی. ولی پیاده روی یعنی واکنگ. پیاده روی یعنی واکنگ. درست نوشتم؟ بله. واکنگ پیاده روی. شما هر روز چند ساعت مثلا پیاده روی میکنی؟ یک رو. بله من هر روز یک رو پیاده روی میکنم. بله خیلی زیاده. بله. من هر روز مثلا یک رو پیاده روی میکنم. ساعت چند پیاده روی میکنی؟ شما چه وقت؟ شما هر شب چه وقت پیاده روی میکنی؟ 10 نیمه شب. 10 نیمه شب. من هر روز شب یا هر روز 10 نیمه شب پیاده روی میکنم و 15 دقیقه یا یک رو پیاده روی میکنم. خب بعد از پیاده روی شما چه کار میکنی؟ بعد از پیاده روی من استراحت میکنم. میرم بلی مثلا بستر خواب
میروام بستر خوابو میخوابم. خب شما بفرمایید هنگامی که یا وقتی که ساعت شما خراب میشود شما چیکار میکنید؟ وقتی که ساعتم خراب می شود من برای تعمیر کردن کردن به ساعت سازی میبرم. برم ساعت بلی سازی میبرم. بردن یعنی بنویسید. لے بردن جانا. یعنی لے جانا. بردن یعنی لے جانا. مضارع کیا ہے؟ می برد. اور ماضی نون ہٹا دیجئے برد. پہلے دیکھیے لکھا ایسے ہی جائے گا برد بھی. اگر برد بھی ایسے لکھا جائے گا برد بھی، تو اس لیے ہمیں دھیان دینے کی ضرورت ہے. برد بلی می برد. خب شما بفرمایید شما کتاب ها کجا میگذاری؟ من کتاب ها در قفس می گذارم. من کتاب ها را در قفس میگذارم. شما بفرمایید شما ساعت چند کتاب ها را قفس برمیداری؟ بلی من ساعت 9 بله من ساعت 9 صبح کتاب ها را از قفس برمیدارم. خیلی خوب. کائنات فاطمه سلام، شما خوبی؟ سلام آقا. بله خوبم، شما خوبی؟ من هم خوب هستم. شما بفرمایید شام خوردی شما؟ الان نخوردم. خوب. شما هنگام طلوع آفتاب چه کار میکنی؟ من هنگام طلوع آفتاب برای نماز وضو میگیرم. هنگام طلوع آفتاب کدوم وقت کدام نماز است؟ طلوع بله بله طلوع. من هنگام طلوع نماز برای مثلا با خانواده صبحانه میخورم یا برای دانشگاه برای رفتن به دانشگاه آماده میشوم. بله. شما بفرمایید شما هنگامی که خواب هستی آن وقت چه کار میکنی؟ آن وقت خواب میبینم. خواب میبینم. بله. شما وقت هنگامی که از خواب بیدار میشی اون وقت چه کار میکنی؟ بله. هنگامی وقتی شما از خواب بیدار میشی بگید اینجوری میکنم. نه موبایل میبینم. بله درست گفتم. شوخی بود. بله دیگه. خب وقتی از خواب بیدار میشم بگید به همه وقتی من از خواب بیدار میشم به متوجه شدید کائنات فاطمه؟ وقتی من از خواب بیدار میشم به امام زمان خود سلام میکنم. به امام زمان خود یعنی اپنے وقت کے امام کو سلام میکنم. ہمیں باید وقتی از خواب بیدار بشیم از امام زمان خود به امام زمان خود سلام کنیم. ایشون ببین میدونید همه ما میدونیم که جواب سلام واجب است. جواب سلام واجب است و ما این هم اعتقاد داریم و این هم حتمیت که امام زمان ما الان هست. وقتی ما به ایشان سلام میکنیم ایشون حتما جواب میده. هر روز وقتی از خواب بیدار بشویم به امام زمان خود سلام بکنیم انشاءالله. ایشون هم جواب ما را میده و وقتی ما سلام بکنیم ما باید همه مشکلات ما را به امام زمان خود درمیان بگذاریم. بله به امام زمان خود درمیان بگذاریم ایشون حتما حل میکنه. بله متوجه شدید چی گفتم؟ بله متوجه. جب ہم نے سلام کریں اس کے بعد اپنی مشکلات امام سے کہیں، امام کے سامنے رکھیں. ایشون حتما
حتما مشکلات ما را حل میکنی انشاءالله. چطور همون طوری که ایشون یعنی غایب نبود حاضر بود، ما میرفتیم پیش ایشون و میگفتیم آقا ما این مشکل داریم، ایشون حتما حل میکرد. همینطور الان هم حل میکنه. چون امام زمان ما الان هست. خب سبھی کے سلام. شما خوبی؟ وعلیکم السلام. نه من وعلیک السلام نیستم، من وعلیک السلام هستم. خوب هستی شما؟ خب شما بفرمایید الان ساعت چنده؟ نو 19 دقیقه است، یا حدود مثلا 19 و ربع است مثلا. خب شما بفرمایید شما هنگام صبح چه کار میکنی؟ وقت صبح شما چه کار میکنی؟ میگید من صبح کارهای خانه من صبحانه میخورم. هنگام صبح. خب شما شبانه روز چند ساعت میخوابی؟ من شبانه روز حدود 18 ساعت میخوابم. 18 ساعت میخوابی؟ خیلی خوبی. 18 ساعت. ایشون از 24 ساعت 18 ساعت میخوابد. 18 گھنٹے. ایشون فقط 6 ساعت ایشان 6 ساعت بیدار میمانه. و در این 6 ساعت شما چه کار میکنی؟ در این 6 ساعت دیگه دوباره در این 6 ساعت دوباره آماده میشه برای خواب. در این 6 ساعت آمادگی میکنه، دوباره آماده میشه برای خواب. خیلی خوب. من شوخی میدونم شوخی میکنی. خب شما بفرمایید هنگام غروب آفتاب شما چه کار میکنی؟ هنگام غروب آفتاب من هنگام غروب آفتاب برای نماز کم برای نماز آماده میشم، وضو میگیرم و کارهای خانه هم انجام نمیدم، ولی نگاه میکنم چطور مادر من کارهای خانه انجام میده. گل زهرا سلام. شما خوب هستی؟ گل زهرا مشغول هستند. معصومه من خانم معصومه سمانی سلام. شما خوب هستی شما؟ منم خوبم. امتحان خوب بود؟ بله آقا. امتحان خوب بود؟ بله. انشاءالله که خوب باشی، صد میاری انشاءالله. خب شما بفرمایید شما ساعت چند میخوابی؟ ساعت چارم میخوابم. ساعت 4:30. 4:30 صبح میخوابی؟ اٹھتی ہے کتنے بجے ایسا نا آگا؟ نه دیگه ساعت چند میخوابی، نگفتم ساعت چند بیدار میشوی. اچھا بیدار میخوابی. اچھا ساعت چند میخوابی؟ ساعت 12 من خوابم. میخوابم من هر روز ساعت 12 شب میخوابم. نه دیگه شما شوخی میکنیم. شما در ممبئی نگاه میکنی چطور میشه که شما ساعت 12 بخوابی؟ 1-2 میخوابی شاید. ولی اهل ممبئی اینطوری هستن. اهل ممبئی ساعت 1-2-3 اینطوری میخوابن. شب برای آنها روز است و روز برای آنها شب است. درست گفتم؟ خب شما بفرمایید شما هنگام سحر چه کار میکنی؟ هنگام سحر شما چه کار میکنی هنگام سحر؟ هنگام سحر نماز صبح مثلا از خواب بیدار میشم. من از خواب بیدار میشم و نماز صبح میخوانم. خیلی خوب. سکینه شما بفرمایید سلام. خوبی؟ سلام. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستن. شما بفرمایید
ماشین های خراب را چکار میکنند؟ بله صدای من میرسه؟ صدای شما نمیرسه. بله شما بفرمایید ماشین های خراب را چکار میکنند؟ تعمیر میکنند. تعمیر میکنند. برای تعمیرگاه میبرند. خیلی خوب. شما بفرمایید شما دوچرخه بلدی؟ دوچرخه سواری؟ بله شما بفرمایید. بله خوب چه کسی صندلی میسازد؟ نجار صندلی میسازد. خوب شما بفرمایید شما شبانه روز چند ساعت درس میخوانی؟ شبانه روز حدود ساعت درس میخوانم. حدود 18 ساعت درس میخوانی؟ بله خوب شما بفرمایید یک ساعت این ساعت دیواری باشه یا ساعت موچی یک ساعت چند اقربه دارد؟ یک ساعت سے اقربه دارد. اقربه بزرگترین اقربه کدام است؟ بله اقربه ثانیه است. خیلی خوب سیدہ گبرانی سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. من خوبم شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم همچنین. بله شما بفرمایید شما به مناسبت های مختلف به دوستانتان چه هدیه میدی؟ من به مناسبات مختلف به هدیه عطر به دوستان و عطر هدیه مثلا چیزهای گوناگون هدیه میدم مانند عطر بله روسری بله کیک وغیره. بله شما بفرمایید هنگام طلوع آفتاب شما چه کار میکنی؟ هنگام طلوع آفتاب من صبحانه میکنم. صبحانه میخورم. شما بفرمایید بعد از چند شنبه دوشنبه است؟ بعد از یک شنبه دوشنبه است. بله خیلی خوب. همه متوجه هستند؟ بله خوب کتاب کار نوشتید همه شما؟ نگاه کنید. بله آقا نوشتم. بله خیلی خوب. درس 14 ساعت و زمان. درس 14 درباره چی بود؟ درس 14 درباره ساعت و زمان بود. نگاه کنید یک متن زیر همونطور که در هر درس میبینیم شما تمرین یک خلاصه درس میباشد. متن زیر خلاصه متن ساعت سازی ناصر است آن رب نویسید. یہ نیچے جو متن ہے یہ ساعت سازی جو متن تھا ناصر اس کا خلاصہ ہے اس کو لکھنا ہے. مانند مثال ساعت 18 تبدیل کنید. نگاه کنید الان ما درس 14 میخوانیم. بله درس 14 اینا درس 14 یعنی 14 15 16 17 18 19 20 7 درس الان باقی مانده. میتونید شما اینا را هر روز حل کنید و برای امتحان پایانی آماده بشید. بله 4 درس الان گذشته فقط. بله کتاب کار خیلی مهمه. کتاب کار خیلی مهمه. مانند مثال ساعت 18 تبدیل کنی جیسے انہوں نے نگاہ کنید من خیلی مثلا تعجب کردم. من خیلی تعجب کردم که مثلا شما در امتحان سوال های امتحانی هم متوجه نمی شدید. سوال های امتحانی هم شما متوجه نمی شدید. اگر کتاب کار حل می کردید متوجه می شدید. آپ سوال بھی نہیں سمجھ رہے تھے کہ کیا لکھا ہے کیونکہ فارسی میں لکھ دیا تھا. تو اگر آپ کتاب کار حل کرتے تو یہی تو باتیں تھیں یہی تو سوال تھے. اسی طریقے سے باواجہ زیر جملے بے سازید بلے پاسخ کامل بے دید بلے ہمیں طور بود یا نا بلے نگاہ کنید اگر آپ اتنی روز دھیان دیتے بلے ہمین بود ہمین دو ساعت ہر تبدیل کنید. الان ان گھڑ ٹائم دیے ہیں انہوں نے ان کو تبدیل کرنا ہے. الان ساعت 11:15 11:15 کو تبدیل کرنا ہے. یہی ٹائم رہنا ہے.
الان ساعت 11:15 دقیقه است. بله. ساعت 10:30 به مدرسه میاییم. یکی یکی بله. خوب زهرا زیشان سلام، شما خوبی؟ وعلیکم سلام. سلام آقا غالب، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما بفرمایید امتحان خوب بود؟ بله. خوب شما بفرمایید شما کتاب کار نوشتی؟ بله آقا. بفرمایید تبدیل کنید. ساعت 10:30 به مدرسه می آیم. ساعت 10:30 به مدرسه می آیم. تبدیل کنید. مانند مثال شما هم تبدیل کنید. متوجه نشدید؟ شما بفرمایید تحسین فاطمه کائنات فاطمه شما بفرمایید. ساعت 10:30 دقیقے پہ دہو ببین نگاہ کنید واو میں نے بتایا تھا وہ پیش پڑا جاتا. 10:30 به مدرسه می آیم. الان شما بفرمایید تبدیل کنید. ساعت 10:30 دقیقه به مدرسه می آیم. تحسین فاطمه شماره 2 شما تبدیل کنید. 7:05 سبحان خردم 7:07 سبحان خردم. بله. خوب ساعت 7:05 سبحان خردم مانا کنید. بلے مانا کنید. منٹ پر ناشتہ کیا. بله مان یعنی ساعت 7:05 7:15 پر میں نے بریک فاسٹ ناشتہ کھایا ہے، کیا. ناشتہ کھایا. بلی. اور تبدیل کر کے کیا کہیں گے؟ ساعت 7:15 یعنی 7:15 بجے سبحان بریک فاسٹ کھایا. بله. نشاط فاطمه شماره 3 شما تبدیل کنید. بله آقا سلام. وعلیکم الان ساعت 12:30 شب است. الان ساعت 12:30 شب است. شب است. احسن. خوب ساتھ ہے زیر رب حروف بنویسی. نیچے جو ٹائم ہے ان کو حروف میں لکھنا ہے. نگاہ کو نہیں امتحان میں اگر آئیں یہ جب سوال تو آپ یہ مت کہنا کہ یہ فارس کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس میں، جیسے کل کیا آپ لوگ بہت سے لوگوں نے کہ سمجھ ہی نہیں رہتے سوال. خوب آقای کاشف شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 2:20 دقیقه است. نه آقا کاشف این اقرب بزرگ است. این اقرب بزرگ است. این کوچیک است. 4:10 دقیقه است. بله الان ساعت 4:10 است. سبھی کے شما بفرمایید ساعت چند است؟ بله ساعت 1:45 یا 1:02 است. است. بله ساعت 1:02 است یا 1:45 حدود دقیقه 2 است. است. خب گل زهره هستن؟ بله. خانم معصومه سمانی شماره 3 این شما بفرمایید ساعت چند است؟ صدای من میرسه؟ ساعت بله ساعت ساعت 6:15 است. ساعت 6:15 ساعت 6:15 است. خانم معصومه سمانی چه شد؟ این خیلی راحته. 6:15 6:15 6:15 بله. سکینه شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 8 است. خیلی راحت ساعت 8 است. سیدہ گبرانی شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 12:30 است. دوبارہ دوسری طریقے سے جو جتنے طریقے ممکن ہے سب طریقے سے بول دیا کیجئے. ساعت 12:30 است. ساعت 12:30 است. 12:30 است. زهرا زیشان شما بفرمایید ساعت چند است؟ بله. کائنات فاطمه شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 10:05 است. ساعت 11:10 ده نه 11:10 نہیں 10:11 10 دقیقے به 11 است. اور حدود 11 حدود ساعت حدود 11 است. بلی. خیلی خوب.
نشاط فاطمه جمله بسازید وضو میگیریم. دیکھیں اب یہ دیکھیں جملے ہیں، یہ جملے ہیں یہ. اگر آپ ہر درس کے ہر دفعہ کریں، ہر درس کے جملے بنائیں تو جملے بناتے بناتے جملے بنانے کی عادت ہو جاتی ہے. بلے بھی فرمائے جملے وضو میں گیریم، جملے میں گیریم نہ وضو میں گیریم. بھلے ما قبل از خواندن نماز بے وضو خانے می رویم برای وضو می. بله بے وضو خانے می رویم و وضو می گیریم. بله بله. ما هنگام نماز برای خواندن نماز وضو می گیریم. تحسین فاطمه سر چار راہ جملے بسازی. من برائے دیدار دوستم سر چار راہ شہدا می روم. بله من بله برائے دیدن بھی کہہ سکتے ہیں. دیدن کا مطلب یہ ہے کہ بس آپ اسے دیکھ کے آ جائیں. دیدار ہاں اشکالی نہ دار. برائے دیدان خوب ہے. من برائے دیدن دوستانم بلے بله سر چار راہ شہدا می روم. بله یا بگید ما امروز برای مسافرت یا برای تفریح مسافرت می رویم و با دوستان قرار گذاشتیم کہ سر چار راہ شہدا ملاقات کنیم. اور ہم نے قرار رکھا ہے، وعدہ کیا ہے کہ اس پہ ملیں گے. بله فاصلے آقای کاشی فاصلے از جمله از واژه فاصله جمله بسازید زود. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاصلے از خانه ما نه از دا خانه دانشگاه فاصله خانه ما دا دانشگاه حدود 10 کلومیٹر ہے. 10 کلومیٹر. بله 10 کلومیٹر. آپ 10 فارسی اور کلومیٹر. اردو دونوں بله دیگه. فاصله خانه ما تا دانشگاه حدود 10 کیلومتر است. خیلی خوب. سبھی کے شما بھی فرمایید. خوش اخلاق جمله بسازید. بله مدیر مدرسه من خیلی خوش اخلاق است. بله دیگه مدیر خیلی خوش اخلاق است. بله خب خانم معصومه سمانی سلام. شما خوبی جمله بسازید دوباره. سلام. بله دوباره. مادرم ہر روز دوبارہ غذا میپزد. نہ دیگه وہ بار نہیں ہے، یہ دوبارہ ہے. وہ بار مطلب ہے مرتبہ، یہ دوبارہ کا مطلب اگین. دوبارے بگید من ہر روز صبح بله ساعت 4:30 بیدار می شوم، نماز صبح می خوانم و دوباره می خوابم. بعد از نماز خواندن دوباره می خوابم. میں صبح نماز اٹھتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں، نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ سو جاتی ہوں. بلے پہلے خوب. استراحت کردن سکینے استراحت کردن جملے میں سازید. بله من برای استراحت کردن از مدرسه به خانه میروم. من برای استراحت کردن از دانشگاه به خانه میروم. یا بگید مثلا من بعد از استراحت کردن مثلا درس میخوانم مثلا. یا خیلی خوب. نگاہ بفرمایید. نام خانوادگی جملہ پرسشی بسازی. جملہ یہ پرسشی. سیدہ گبرانی نام خانوادگی یک جملہ پرسشی بسازی. نام خانوادگی شما چیست؟ بله نام خانوادگی شما چیست؟ بله جواب هم بدید. مثلا نام خانوادگی من خانوادگی من گبرانی است. خیلی خوب. پاسخ کامل دهید. پاسخ کامل. بله کائنات فاطمه بفرمایید. کجا نماز صبحت را میخوانی؟ کجا نماز صبحت را میخوانی؟ نماز صبح یعنی صبحت ضمیر متصل ہے. بله ضمیر متصل ہے. کجا نماز صبحت را میخوانی؟ نماز صبح در خانے نماز صبح را در خانه میخوانم. بله نشاط فاطمه چه وقت نماز ظهرت را میخوانی؟ مثلا من ساعت 1:30 نماز ظهرم را میخوانم. تحسین فاطمه چه وقت نهار میخوری؟ من ساعت 2 بعد از ظهر نهار میخورم. نام تصویر های زیر را بنویسید. آقای کاشف بنویسید. چه بنویسم اینجا؟
افراد یا ساعد؟ ساعت بنویسیم. نام تصویر ہے ساعت زندہ دیواری. بنویسیم. ساعت دیواری. ساعت دیواری. دیواری بله. ساعت دیواری. اینجا چه بنویسم؟ تعمیر میکند. تعمیر میکند. تعمیر میکند. ساعت ساز ساعت را تعمیر میکند. بله. خب اینجا چه طلوع بنویسم؟ میکند. طلوع میکند ہے یا غروب میکند ہے؟ طلوع میکند. طلوع میکند. خب اینجا چه بنویسم؟ اینجا چه بنویسم؟ سلام سالم. سالم خراب. بله سالم خراب. اینجا چه بنویسم؟ ببین من درست گفتم. کائنات میشود. کائنات من درست گفته بودم. ببین من درست گفته بودم. میں نے صحیح کہا تھا. بله وقتی شما بیدار میشی چه کار میکنی؟ بله اینو. بله خب اینجا چه بنویسم؟ ساعت ساعت مچی. اینجا چه بنویسم؟ باتری. باتری. اینجا چه بنویسم؟ دقیقه ساعت. دقیقه ساعت دقیقه میخوابد. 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 جدول زیر را کامل کنید. من خوابیدم ماضی است. این ماضی است. خوابیدم ورنه میخوابم ہوتا. خوابیدم تو خوابیدیم. ما خوابیدیم شما خوابیدید. آنها خوابیدند. بیدار میشویم. من بیدار میشوم. بیدار میشوید. بیدار میشود. ما بیدار میشویم. ما بیدار میشویم. آنها بیدار میشود. تعمیر کردن سے من تعمیر میکنم. بردن سے من بردم تو بردی. تو بردیم شما بردید. بردن. صحیح جملہ ہے زیر رب نویسید. صحیح جملہ ہے زیر رب نویسید. میں بار بار اس لیے دوہرا رہا ہوں کہیں پھر کل کو امتحان میں نہ کہہ دینا کہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. ابھی دیکھ لیجئے. صحیح جملہ ہے زیر رب نویسید. نیچے کے جملوں کا کریکٹ لکھیے. تو دیروز کے کلاس میں آئی. کجا اشتباس کجا کہاں بنتی ہے؟ تو دیروز به کلاس اومدی. یا تو کہیے یا ہاں تو دیروز به کلاس اومدی کہیے یا یہاں پہ کریکشن کرنا چاہیں تو یہاں کر دیجئے تو فردہ به کلاس میں آئی. بھلے اگر امتحان میں آ جائے تو ایسا مت سمجھنا کہ ہو ایسا تو کتاب کار میں آیا تھا یہاں پہ غلطی تھی. ہو سکتا ہے کہ میں یہاں بھی غلطی کر دوں اور یہاں بھی غلطی کر دوں. دو غلطیاں کر دوں. بھلے ہمیں سر ساعت نماز می خانہ. ہمیں سر ساعت نماز خوانی. نہ دیگه کس نے کہا می خانی؟ بھلے ہمیں چون ہمیں است. بھلے احسن. ہمیں سر ساعت نماز می خانی. او ساعتی پدرم را تعمیر کرد. او ساعت پدرم را تعمیر کرد. ساعت بلی. پدرم را تعمیر کرد. رضا الان به دانشگاه است. رضا الان در دانشگاه. رضا الان در دانشگاه است. آنها چه وقت به کلاس اومدن؟ آنها چه وقت به کلاس آمدند. جایگزین و تبدیل کنید. جایگزین و تبدیل کنید. دیروز مدیر مدرسه سر ساعت 10 از تهران اومد. دیروز مدیر مدرسه سر ساعت 10 از تهران اومد. کل مدرسے کے پرنسپل رائٹ 10 بجے تہران سے آئے. جایگزین کنید. فردا پدرم در ساعت 10 به تهران رفت. فردا پدرم سر ساعت 10 به تهران میرود. تهران رفت. نہ دیگه فردا ماه هفته بعد برگشتن. ماه هفته بعد سر ساعت 10 از تهران برگشتیم. نه دیگه درست نگفتی.
غلطی من جان بوجھ کے میں نے غلط کہا. برمی ہفتہ گردین بعد برمی برمی گردین. گردین توجہ متوجہ باشید توجہ داشتی باشید. ما ہفتہ بعد سر ساعت دست تهران برمیگردیم. آنها به اصفهان رسیدن. آنها سر ساعت ده یا دیروز سر ساعت ده به اصفهان رسیدند. با کشیدن اقرب ساعت احرا مشخص کنی. اقرب کشیدن یعنی کھینچنا بنانا. سوئیے بنا کر ٹائم معین کیجئے. ساعت ہفتوں سیو 5 دقیقے. ساعت ہفتوں سیو 7 سوئی چھوٹی ہونی چاہیے. بلے ساعت ہفتوں سیو 5 دقیقے. درست درست کشیدن. بلے بلے ساعت ہفتوں سیو 5 دقیقے. علام کی فرمائی ساعت 12:20 دقیقے. ساعت 12:20 دقیقے. آگا 7 کی سوئی چھوٹی. بلے دیگے خوب. ساعت 2:45 دقیقے. ساعت 2:45 دقیقے. ساعت 2:45 دقیقے. اب آپ کہنا یہاں تک تو پہنچا ہی نہیں آپ. تو برائے پاسخهای زیر نگاہ کنید. برائے پاسخهای زیر پرسشهای مناسب بنویسید. یہی سوال تھا اس طریقے کا. برائے پاسخهای زیر نیچے کے سوالوں کے لیے پرسشهای مناسب سوال لکھیے. شاگردان 2 ہفتے قبل امتحان دادن. شاگردان 6 وقت امتحان دادن. شاگردان 2 ہفتے قبل امتحان دادن. ہر شب حدود یعنی اسٹوڈنٹس نے 2 ہفتے قبل 2 ہفتے پہلے امتحان دیا. شاگردان 6 وقت امتحان دادن. بله هر شب حدود ساعت 11 میخوابیم. یعنی هر شب ساعت عموی شما ماشینم را تعمیر کرد. آپ کے چچا نے میری گاڑی ٹھیک کی. چه کسی ماشینت را تعمیر کرد. کس نے آپ کی گاڑی صحیح کی؟ عموی شما ماشینت. در فصل زمستان خورشید حدود 7 صبح طلوع میکند. در فصل زمستان در فصل زمستان خورشید چه وقت طلوع میکند؟ حدود 7 صبح طلوع میکند. نظر استاد. ببین این شد چه شد؟ بله این شد کتاب کار. خیلی راحت بود یا نه؟ نگاه کنید درس 15 ما کتاب کار درس 14 خواندیم. اینا نگاه میکنیم فقط درس 15 در این درس میآموزیم. اس درس میں ہم کیا پڑھیں گے؟ واجہہ. درس 15 در مورد چیز. درس 15 در بارے غذا کھانے پینے کی چیزیں. کھانوں کے بارے میں کھانوں کے بلے الان دیگه ببین کھانوں کا نام سن کے پیٹ میں بلے چوہے کودنے لگے. غذا صبحانے یعنی بریکفاسٹ. پنیر یعنی پنیر. کرے یعنی مکھن. مربع یعنی مربع. خامے کریم. تخم مرغ آبپاس بوائلڈ ایگ. نیمرو ہاف آملیٹ. نہار لنچ. چلو مرغ. ایرانی ڈش. چلو جو ہوتا ہے وہ ابلے ہوئے چاول ہوتے ہیں ایک طرح سے. وہ چلو کہلاتا ہے. اس پہ مرغ رکھا ہوا ہوتا ہے چلو مرغ. اور اگر ان چاولوں پہ کباب رکھا ہو تو چلو کباب. خورش ایک طرح کا سالن ہے جس میں گوشت ہوتا ہے, چنے کی دال ہوتی ہے اور فرینچ فرائی ڈلی ہوئی ہوتی ہے. خورش. ماس سیلڈ. شام سوپ. ماکارونی. کنسرو
कुंसरो होता है डब्बे में रेडी फूड आता है, तीन टीन के डब्बे में रेडी फूड आता है अलग अलग तरह का, किसी में मछली का आता है, कभी कुछ किसी अलग अलग रेडी फूड आता है, उसे कुंसरो बोलते हैं। सीप जमीनी सुर्ख कर दे, सीप जमीनी फ्रेंच सुर्ख कर फ्राइज। दे, फ्रेंच फ्राई, सीप जमीनी सुर्ख कर दे, नहीं आलू तेल में तले हुए नहीं फ्रेंच फ्राई। रोगन, ऑयल, देखिए रोगन दो तरह का होता है, एक को कहते हैं रोगन जामीद, घी को कहते हैं जमा हुआ, रोगन जामीद, एक होता है रोगन माये यानी ऑयल ऑयल, जो लिक्विड होता है, रोगन जामीद, रोगन माये। दूध, छाछ बटर मिल्क, छाछ, छाछ कहते हैं, कुछ मठा कहते हैं, जो भी। नुशाबे, कोल्ड ड्रिंक, अब ऐसे ऐसे चीजों के नाम सामने आ रहे हैं। गुरुस ने, जब इन चीजों के नाम आए तो गुरुस ने वक्ती शाम में खुरी मिशीम सीर मिशीम शेर मिशीम सीर, सीर यानी पेट भरा होना। माही ताबे, फ्राई पैन फ्राई पैन, माही ताबे यानी पैन, फ्राई पैन। पूस्त मी कनाद, ये कनाद है, कुनद नहीं है, कंदन से है ये। पूस्त मी कनाद यानी पूस्त के माना खाल के भी है, लेकिन यहाँ खाल मत समझना, कभी पकड़ के किसी की खाल खींच गया। पूस्त मी कनाद यानी छीलती है, मीरिज़त ने डालती है फ्रेंच फ्राई, मतलब ताबे में आलू डालती है। सुर्ख में कुनाद, देखिए सुर्ख एक होता है, सुर्ख में कुनाद तो एक होता है कबाब में कुनाद। सुर्ख में कुनाद ऑयल में फ्राई करना, कबाब में कुनाद जो कोयलों पे रख के करते हैं, जो कोयलों पे रख के करते हैं, कबाब में कुनाद। मामूलन यानी बीशतर वक्त था, यानी अक्सर, मामूलन यानी बीशतर वक्त था, दोनों इस्तेमाल होते हैं, बीशतर वक्त था भी और मामूलन भी। मेहमान, मेहमान, निशात, वो बैठा, दावत का, पहन कर, फैलाया यानी फैलाना, बिछाना, बिछाना, फैलाना। सुफरेरा पहन कर दम, मैंने दस्तरखान बिछाया। पजीराई का अर्थ यानी सर्व करना, सर्व किया, उसने सर्व किया यानी खिलाया। तशक्कुर का अर्थ, तशक्कुर का शुक्रिया किया। मुम्तहा में वो चीज पढ़ेंगे जो मैं आपको पिछले ही दर्स में सिखा चुका। सात चांद चंद सात शुमा सात चंद मिखाबी मन सात यास्ते मिखाबम, चंद सात मिखाबी, चार सात मिखाबम। देखिए सात चांद यानी कितने टाइम, और चंद पहले हो, सात बाद में हो, तो एक सात के माना घंटे के हैं, और अगर सात पहले हो तो टाइम के। मुतवज्जह हस्ती, हम एक हम की प्रैक्टिस और दो हम की प्रैक्टिस। मान शाम माने मान बिरयानी में खुराम, दोस्तम हम शाम में बिरयानी में खुराम। मैं बिरयानी खाता हूँ, मेरा दोस्त भी बिरयानी खाता है, भले। एक तो यह है कि मान बिरयानी में खुराम, दोस्तम हम बिरयानी में खुराम, एक हम हो गया। मान हम बिरयानी में खुराम, हम मुर्ग में खुराम। मैं बिरयानी भी खाता हूँ, मुर्गा भी खाता हूँ, मुर्गा भी खाता हूँ। शुमा, शुमा ना बादिनजान में खुरी, ना बामिये में खुरी, भले ना बैंगन खाती हैं ना भिंडी खाती हैं। भले जिसने भले कहा है वो सही, ये वही लोग हैं जो नहीं खाते भले। पहले आगा दुरुस्त मत मिखानी सुफरहा ये ईरानी। तवज्जो शुदीद निगाह कुनीत, बस तस्वीरें देख लेते हैं, बाकी कल लिखेंगे इंशाल्लाह। सुबहाने ब्रेकफास्ट, आपको कैसे पता लगा कि लंच या डिनर नहीं है, सुबह नहीं है? टाइम, क्योंकि टाइम दिया हुआ ऊपर, तो हो सकता है रात के 7 बज रहे, हो सकता है रात के बज नहीं चाय डाल रही है, मक्खन रखा हुआ है, क्रीम रखी हुई है, जैम रखा हुआ है, ब्रेड रखे हुए हैं। पनीर यानी पनीर, करें मक्खन, मतलब इन चीजों को देख के नाश्ता ऐसा मिल जाए तो। मुरब्बा, मुरब्बा यानी मुरब्बा। खामे क्रीम, तुख्म मुर्गा पास और नींबू, बॉइल्ड एग, बॉइल अंडा। नहार, भले नहार शुमा चेतोर मुतवज्जह शुदीद नहार शाम नीस
ٹائم دیا ہے. ہو سکتا ہے دن کا 1:30 بج رہا ہو اور رات کا 1:30 بج رہا ہو. ہو سکتا ہے باہر ہو سکتا ہے نیچے دن دکھ رہا ہے. ہو سکتا ہے ممبئی میں لوگ ہوں. آغا آپ ممبئی کی نگاہ کنید ایرانی اکثر دن میں چلو ہی کھاتے ہیں. اکثر دن میں چلو وغیرہ کھاتے ہیں. رات میں ہلکا کھانا کھاتے ہیں, روٹی سالن ہلکا. بل چلو مور, دیکھیے یہ جو چیز ہوتی ہے نا چاول, یہ اسے چلو کہتے ہیں. چلو مور, چلو کباب. بلی خورش بھی بولتے ہیں, خورشت بھی بولتے ہیں تیل لگا کے. بلی خورشت دیکھیے تو گوشت ہوتا ہے, چنے کی دال ہوتی ہے, سالن ہوتا ہے, اور یہ فرینچ فرائی بھی ڈال دیتے ہیں اس میں. ماست یعنی دہی. سالاد ببین چقدر قشنگ درست کردن سالاد. غذا یعنی کھانا, سفرے یعنی دسترخوان, صبحانے یعنی بریک فاسٹ, نان یعنی روٹی, اصل روٹی, یعنی اصل, شہد, گردو, اخروٹ, والنٹ, شیر, شیر, چائے, دودھ, تخم مور, انڈا, انڈا, نیمرو, آملیٹ, برنچ, چاول, چاول, آشپز خانے, کچن, کچن, اتاق پذیرائی, ڈائننگ اور علمی پزار, بنا رہی ہے, درست میکنات, پکانے کو درست کردن بھی کہتے ہیں, ٹھیک کرنے کو بھی کہتے ہیں. ویسے درست کردن کھانا بنانے کو بھی کہتے کھانا ہیں. بنانے کو بھی. متوجہ شدید یا نا. بلی, شام, ڈنر, شام کو ماکارونی وغیرہ یہ چیزیں ایسی, سوپ روٹی ایسی چیزیں کھاتے ہیں. سوپ, اب بتائیے ان تصویروں کو دیکھ کے پیٹ میں چوہے کودیں گے کہ نہیں, بتائیے پیٹ کی کیا خطا ہے اس میں. سوپ, بھلے ماکارونی, کنسرو, انہیں کنسرو ریڈی فوڈ. بنایا, یہ بنا کے بھی کھا لیتے ہیں اور یہ ایسے بھی کھا لیتے ہیں. ایمرجنسی میں اتنا ہوتا ہے کہ اس طریقے کا ہی کھا لیتے ہیں. بہت گندی رہتی ہے. بازی وقت تو نے ماہی خوردم, بھلے سیب زمینی سرخ کر دے یعنی فرینچ فرائی. روغان, نگاہ کنید روغان ایک جمع ہوا, ایک وہ نیچے نمبر 1 میں دے رکھا ہے نیچے. روغن جامد یعنی گھی, روغن مائع یعنی لیکوڈ آئل. دودھ یعنی چھاچھ, نوشابے, کولڈ ڈرنک, این من هستم گرسنه. بلی آقا اس ٹائم خیالات میں بھی بس کھانے آ رہے ہیں. بھلے گرسنه. الان سیر, بله الان دیگه نمیخوام, ببرید من نمیخوام, من سیر هستم. پوست میکند یعنی چھیلتی ہے. اب بتائیے چھیلتی ہے یا چھیلتا ہے؟ چھیلتی ہے. ورڈ سے تو دونوں معنی شامل ہے, لیکن ہاتھ سے صرف ایک ہی شامل ہے, چھیلتی ہے. میریزر ڈالتی ہے, آپ در لیوان میریزر, وسیب زمینی در ماہتاب میریزر. سرخ میکنات یعنی فرائی کرنا. ریستوران یعنی ریسٹورنٹ. سینڈوچ سینڈوچ. گوشت, مشروم, رب گوجے, ٹومیٹو, پیاز, لہسن, ادرس, دال, لوبیا, بین, نمک, نمک, نوشابے, کولڈ ڈرنک, کھانے پینے کی چیزیں. مائنہ دیگے خاندیم. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. فردہ انشاءاللہ واجہائی جدید رب نبی زید و بیارید. وصلی اللہ علی محمد و موفق باشید انشاءاللہ.